تا حالا به خاطر اینکه نخواستین از خونه بیرون بزنید مورد قضاوت قرار گرفتید؟ بهتون گفتن ضد اجتماعی هستید یا تنبل هستید فقط به این دلیل که ترجیح دادید در چهاردیواری خودتون بمونید و اونجا احساس آرامش بیشتری میکنید؟ اگه اینطوره شما تنها نیستید. ما در دنیای زندگی میکنیم که تحریک مداوم، شلوغ‌ترین برنامه‌ها، بلندترین صداها و پرتراکم‌ترین تقویم‌ها رو میپرستن. فرهنگی داریم که حرکت رو با معنا اشتباه میگیره و سر و صدا رو با ارتباط. اما خیلی از ما مسیر متفاوتی رو انتخاب میکنیم، نه به این دلیل که از دنیای بیرون میترسیم و نه به این دلیل که جاه طلب نیستیم، بلکه به این دلیل که هنر کمیاب گوش سپردن به خودمون رو یاد گرفتیم. موندن در خونه به خاطر پنهان شدن نیست، بلکه به خاطر التیام یافتنه و به خاطر انزوا نیست، بلکه به خاطر تعمق و هدفمندیه. در این ویدیو 6 تا حقیقت عمیق رو در مورد افرادی بررسی میکنم که سکوت و آرامش فضای شخصی خودشون رو به بیرون رفتن ترجیح میدن. اینا کلیشه یا تصورات قالبی تو خالی نیستن. این 6 حقیقت از روانشناسی، جامعه شناسی و تجربه های واقعی زندگی برگرفته شدن. قبل از اون ازتون میخوام در کانال لایف آف اسپریت عضو بشید، دکمه سابسکرایب رو بزنید و اگه مایلید از ویدیوهای جدید ما و همینطور موزیک های مختلف بهره ببرید میتونید عضو کانال تلگرامی ما هم بشید. آدمایی که تنهایی و موندن در خونه رو ترجیح میدن، در واقع اون مکان خلوت براشون جاییه که در اون سکون رو به قدرت و تفکر رو به تحول تبدیل میکنن. اما 6 حقیقتی که در مورد این افراد وجود داره. حقیقت اول، فشار برای اجتماعی بودن هیچ وقت متوقف نمیشه. از همون سالهای ابتدایی به کسایی که تمایل به تنهایی دارن گفته میشه که ذات اونا چیزیه که باید اصلاح بشه. اگه بیرون نری در نهایت تنها میمونی. اجتماعی بودن برات خوبه و اینطوری باهاش برخورد میشه، طوری که گویی یه حقیقت جهان شموله. جامعه به کسانی پاداش میده که در هر گرد همایی همیشه فعالن، هر بروز رسانی رو منتشر میکنن و بیوقفه در حال شبکه سازی و ارتباط با دیگرانن. اما وقتی کسی میگه نه من این مهمونی رو نمیرم، فلان مراسم رو نمیرم یا به جریان بیپایان تعهدات اجتماعی نمیگه، با تعجب یا نگرانی مؤدبانه دیگران روبرو میشه. ولی تنهایی نقص نیست. کارل یونگ درونگرایی رو به عنوان روشی متمایز برای پردازش زندگی، چرخشی به درون به سوی عمق به جای وسعت میدید. مطالعات جدید در زمینه شخصیت و تفاوت‌های فردی تایید می‌کنن که کسایی که با تنهایی انرژی خودشونو بازیابی می‌کنن اغلب از تنظیم هیجانی و وضوح ذهنی بهتری برخوردارن. انتخاب تنهایی رد کردن زندگی نیست، بلکه نوعی بازتعادل زندگیه، مثل یه نفس عمیقه که روزی طولانی و پر سر و صدا رو متعادل میکنه. حقیقت دوم، برچسب اشتباه تنبل یا ضد اجتماعی. یکی از لجبازترین و دیرینترین تصورات غلط اینه که کسانی که از خونه موندن لذت میبرن باید افرادی بی انگیزه یا به لحاظ اجتماعی ناتوان باشن. هیچی نمیتونه دورتر از این حقیقت باشه. در واقع این تصور غلطه. خیلی از افرادی که تنهایی رو ترجیح میدن انسانهایی آروم و با انگیزه هستند. اونا در جایی که دیگران هرج و مرج ایجاد میکنن ساختار میآفرینن. اونا میتونن ساعتها غرق در کاری متمرکز باشن، نه به این دلیل که کسی ناظر اونهاست، بلکه به این دلیل که استاندارد و معیار خودشون کافیه. در گزارشی که در سال 2023 در هاروارد بیزنس ریویو نشون داد، افرادی که در محیط‌هایی با کنترل شخصی اغلب از خونه کار میکنن، کارآمدتر و کمتر مستعد فرسودگی شغلی هستند نسبت به همتایان اداری خودشون و اون برچسب ضد اجتماعی اشتباه به کار برده شده. اگه فردی خواستار ارتباطات عمیق‌تر و هدفمندتر باشه، این نقص نیست، بلکه یه جور قدرت تشخیصه. خیلی از افرادی که خونه رو انتخاب میکنن به عمق بیشتر از سطح و بیشتر از دفعات اهمیت میدن. اونا از برقراری ارتباط اجتناب نمیکنن، بلکه چیزهایی که براشون مهمه رو فیلتر میکنن. حقیقت سوم، پیوندهای ناگسستنی با حیوانات.
برای خیلیا فقدان تعامل انسانی مداوم فضایی برای نوع دیگری از همراهی باز میکنه. همراهی که عمیق‌تر از اون چیزیه که خیلیا متوجهش بشن. سگی که شما رو جلوی در ملاقات میکنه، گربه‌ای که وقتی دنیای بیرون بیش از حد پر سر و صدا به نظر میرسه توی بغل شما خودش رو جمع میکنه. اینا فقط حیوانات خونگی نیستن. اینها تکیهگاه‌های عاطفی هستند. تحقیقات مؤسسه پیوند انسان و حیوان نشون میده که داشتن حیوان خانگی سلامت قلب و عروق رو بهبود میبخشه، هورمون‌های استرس رو کاهش میده و اکسیتوسین رو افزایش میده، همون ماده شیمیایی که اعتماد و پیوند رو عمیق‌تر میکنه. برای کسانی که محیط‌های اجتماعی بزرگ رو بیش از حد تحریک کننده میدونن، همدلی خاموش یه حیوان خونگی میتونه آرامش بخشتر از حضور در اتاقی پر از آدم باشه. این یه رابطه کم ارزشتر نیست، بلکه صرفاً نوع متفاوتی از رابطه است. رابطه‌ای که بر پایه حضور استواره، نه عمل کرد. حقیقت چهارم، وفاداری شدید به علایق و افراد. کسانی که زمان بیشتری رو در خونه میگذرونن اغلب تعهدی تزلزل ناپذیر به چیزهایی دارن که دوستشون دارن. اونا فقط سرگرمی ها رو به طور سطحی تجربه نمیکنن، بلکه خودشون رو کاملا در اونا غرق میکنن. چه تماشای 10مین بار یه فیلم محبوب باشه، چه کامل کردن یه دستور پخت غذای خانوادگی یا ساختن چیزی با دستاشون. این کارها برای دوری از دنیای بیرون نیست. اینجور کارا به معنی وقف کردن خود به هنر، به خاطره و به معنا هستند و این وفاداری به افرادم تأمین پیدا میکنه. اونا به جای پراکنده کردن انرژی خودشون در 10 رابطه سطحی روی تعداد کمی از ارتباطات عمیق و پایدار سرمایه گذاری میکنن. مطالعه‌ای در سال 2022 از سوی انجمن روانشناسی آمریکا نشون داد که روابط کمتر ولی معنادارتر منجر به رفاه عاطفی بلند مدت بیشتری میشه. برای کسی که زندگیش بر مدار خونه میچرخه، این یه نظریه نیست بلکه یه عمله. اونا از زندگی کناره‌گیری نمی‌کنن، بلکه زندگی رو سامون میدن. حقیقت پنجم، کار از راه دور فقط یه ترجیح نیست، رهایی است. در سالهای اخیر رواج کار از راه دور چیز قدرتمندتری رو آشکار کرده. بهره‌وری به حضور فیزیکی وابسته نیست. اونا میتونستن سرعت خودشونو کنترل کنن، تمرکزشونو حفظ کنن و انرژی خودشونو برای چیزی که واقعاً اهمیت داشت ذخیره کنن. اما سوء تفاهم‌ها ادامه داره. خیلی از کارفرماها هنوز حضور رو با فداکاری یکی میدونن. اعضای خانواده مدام حرف این افراد رو قطع میکنن و فکر میکنن که این افراد صرفاً در خونه هستن. ولی تحقیقات دانشگاه استنفورد در سال 2022 نشون داد که کارمندان دورکار 13% بهره‌وری بیشتری دارن و رضایت شغلی بالاتری رو گزارش کردن. برای افرادی که در خلوت رشد میکنن، این به معنی اجتناب از تلاش نیست، بلکه به معنی ایجاد محیطی است که بهترین کارشون در اونجا پدیدار میشه. حقیقت 6، جهانی در درون. شاید نادیده گرفته شده ترین حقیقت این باشه که کسانی که از خونه موندن لذت میبرن اغلب در دنیایی بسیار بزرگتر از آنچه شما میبینید زندگی میکنن. تنهایی اونا یه فضای خالی نیست، بلکه مملو از فکرها، خاطرات و بینش هاست. این مکانیه که اونا بدون کشش مداوم سر و صدای بیرونی پردازش میکنن، تخیل میکنن و خلق میکنن. اونا یادداشت برداری میکنن، مطالعه میکنن و نه فقط به جهان گوش میدن، بلکه به خودشون هم گوش میدن. دکتر لاری هلگو روانشناس در کتاب قدرت درونگراها می نویسه: خلوت فقدان انرژی نیست، بلکه حضور خویشتن است. برای خیلیا این ساعات آرام جایی است که التیام رخ میده، جایی که رؤیاها پالایش میشن و ذهن آزادانه پرسه میزنه. هوش هیجانی این آدما عمیقه. خودآگاهیشون بدون نیاز به آینه‌های دائمی از دیگران رشد میکنه. اونا از زندگی عقب نشینی نمیکنن، بلکه اونو در درون خودشون حمل میکنن. موندن در خونه ضعف نیست، بلکه انتخابی آگاهانه است و یه جور ارزش قائل شدن برای آرامش در برابر فشار، عمق در برابر سر و صدا و همسویی در برابر تاییده. اگه تا حالا به دلیل انتخاب خلوت احساس متفاوتی داشتید، اینو به یاد داشته باشید.
شما غیرعادی نیستید، بلکه فقط با چیزی که ذهن و روح شما واقعا نیاز داره هماهنگ هستید و بدونید که قدرت واقعی در تنهایی متولد میشه. سپاسگزارم که تماشا کردید.